حالا بگذاریم در رابطه با ازبکستان. خب من این سرزمینی است که دوستش دارم، این مقدار واقعا دوست توضیح دارم. بده. اولا سرزمین خیلی زیباییه، من مدت طولانی اونجا بودم. زبانشون چیه؟ زبانشون ترکی؟ زبانشون ازبکی، در بخشای بخارا و سمرقند فارسی، و زبان یک موقعی زبان اولشون به گونه روسی بود، بعد از فروپاشی زبان دوم شده تا زبان انگلیسی جاگزین بشه. الان میل به زبان انگلیسی، مدارس انگلیسی زبان و دانشگاه انگلیسی زبان باز شده. اما مردمی هستن بسیار سخت کوش، گانه، و در این حال تا اونجایی که میتونن آدمای، حالا آلوده بشن در آینده چقدر نمیدونم، ما در حال حاضر آدمایی هستن به هر حال سعی میکنن آدمای سالمی باشن. ترازوی ازبکی من همیشه این ملاک برام، ترازوی ازبکی همیشه اگه 10 ترازوی ازبکی اگه 10 گرم اضافه نکشه، طرف احساس میکنه که جنایت رو مرتکب شده. این ریشه مذهبی داره، اما در این حال یک ریشه از درستکاری هم درش خوابیده. آقای کریموف یک موقعی یک حرف خیلی قشنگی زد، کریموف رئیس جمهور قبلی، وقتی که فروپاشی شروع شد اونجا یهودیا بودن، روسا بودن و ازبکا. این یهودی هم به این دستی بودن که به حال فشار اومد بهشون تحت همون موقع جنبش بیرلیک در اونجا بود که سال 91 بود، 91 بود که اون بیرلیک خیلی یک جریان مذهبی خیلی رشد کرده بود در تاجیکستان و این بریا. اسلامگرا بودن، اسلامگرا افراطی بودن، همون باقی مانده هایی از حتی یک سری از مناطق تاشکند هستن تحت تسلط این اسلامگرایان. الان چی شدن اینا؟ حالا همین توضیح میدم. قسمت در واقع اون سنتی نشین و قسمت بازار اونجا که بهش چارسو میگن بیشتر زیر سلطه اونا بود. حتی رفتن دانشگاه و دختران از خوابگاه های که کنار پسران بودن بیرون کشیدن. و هم موقع آقای کریموف و یهودی ها به این دستی بودن که اونجا خارج شدن، چون در بخارا یهودی های زیاد زندگی میکردن. آقای کریموف اینا یعنی بعد از فروپاشی شوروی اینا اگر آقای کریموف نبود خیلی مشکلات ایجاد میشد، چون رفت خیلی جا برخورد. حالا کاری ندارم، من تاریخش نمیگم. اونجا یک کلمه خیلی قشنگی بود، گفتش که شما یهودی‌ها رو که مغز صلاحین داریم فراری میدیم، روس‌ها رو که همه صنعتکارند و کارهای صنعتی میکنن دست صلاحی رو داریم. بعد روس‌ها حدود 30% بودن در زمان، خیلی زیاد 30-35% اونا رو فراری میدیم، من میمونم با شما که دندون طلا هستیم. این موند یعنی جاودانه شد به نظر من. علتش اینه که خواست بگه آقا جان ما برای رشد کشور هم به مغز خوب احتیاج داریم، هم به دست سازنده احتیاج داریم، هم به انسان ساده خود ازبک. امروز ازبک‌ها و گفتش که ازبکستان گلجک به یک دولت، یعنی ازبکستان کشوری که در آینده کشور بزرگی خواهد شد و اسباب بزرگی مهیا نمیشه مگر اینکه همه اسباب آلات اون رو فراهم کنیم. بزرگی گر به کام شیر در است، رو خطر کن ز کام شیر به جور. و اگه اینو میخوایم، اینها این کار دارن میکنن، امروز با تمام وجود دارن کار میکنن. به نظر من سرمایه‌گذاری وسیعی کردن، رشد اقتصادیشون سال گذشته اونجا که یادمه 6.4% بود. مهمتر اینه که رشد اقتصادیشون، مهمتر اینه که میگن نسل آینده باید بتونه زمان و اختیار رو به دست بگیره و این کار سنگینیه. الان در حال حاضر همین امروز که با شما صحبت میکنم فراتر از 400 متخصص ایرانی، بچهای جوان که آیتی خوندن، بچهای مهندسینی که در دانشگاه ایرانی اومدن با حقوقای بالا $5,000 $6,000 این رو استخدام کردن که اینا دارن برنامه‌ریزی میکنن در میادین گازی، نفتی، استخراجی. و تا اونجا که من میدونم همین حالا در قسمت ترمیز اینا در 3 سال طرحی رو پیش بردن که ایران در اثرگویی بعد از 15 سال نتونسته تمام کنه، اینا تمام کردن. در سایه همین اینا میگن که ما تکنولوژی هر جا باشه حاضریم بریم هزینه کنیم بیاریم اینجا و هم بچهای خودمون یاد بگیرن، هم بتونیم کشور رو به پیش ببریم. و ضمن اینکه مراسم خودشون هم تمام موبمون نگه میدارن، رقصشون و آوازشون و لباس سنتیشون رو، نوروزشون رو، و این حسن رو دارن که دور همیشون رو، یعنی وقتی که یک ازبک سرمایه پیدا میکنه سعی میکنه تمام دور اطراف اقربای خودش رو به گونه‌ای در کنار خودش حمایت کنه. و خب اما خب مبارزه‌های سختی هم هست، یعنی در داخل حکومت خب هستن نیروهای ماندی که نمیخوان به این صورت برن جلو. اینجا من یه سوال دارم،
وضعیت دموکراسی رو در ازبکستان نگفتی در چه مرحله ایه؟ این دموکراسی من حالا دوباره میدونم که این برای من خیلی مشکلات ایجاد خواهد کرد، اما واقعیت اینه که من در این تجربه که خودم دیدم میدونم که دموکراسی یک زمانی برای فراگیریش لازمه، یک فرهنگ معینی رو میخواد. یه آزادی مطلق دادن که کشور از طریق آزادی احزاب، آزادی های سیاسی اینا زودتر به دموکراسی میرسه ممکنه در تئوری باشه، اما در عمل وقتی که این گوشی از آزادی رو داده میشه بلافاصله شرایطی که پایه های حکومتی صفر نشده نیروهای افراطی بلافاصله شروع برش میکنن، امکاناتشو دارن. در ازبکستان یک حالت در واقع تعادل ایجاد شده به این صورت. خب ببین الان مثلا فرق ببخشید مقایسه بخوای بکنی ایرانو، الان اصولگرایان هم همین حرفا میزنن، میگن که اصولگرایان با اونجا فرق میگن که آزادی‌های فردی کاملا محترمه. کاملا محترمه. یعنی شما یک دختر اجتماعی هست کامل هست، یعنی شما یه دختر جوان 16 سالی زیبا شب با لباس بیگینیش هم بره تو خیابون تمام شب بگرده کسی نمیتونه مزاحمش بشه. دزدی نیست، اعتیاد نیست، واقعا نیست. اعتیاد نیست و دولت به هر حال مورد حمایت است از طرفی. و کی که امروز کار میکنه آقای شوکت میرزاییف سعی میکنه دریچه‌های دموکراسی آرام باز کنه. مثلا الان تمام ویزاها برای کشورهای خارجی اروپایی برداشته شده دیگه، ویزا و ویزر نیست. یا سعی میکنن به هر حال بچه‌های ازبک رو بیشتر با مفاهیم جهانی آشنا کنه. اینترنت کاملا آزاده و اینا میتونن به اینترنت مراجعه کنن، هیچ کی نمیاد بهشون ایراد بگیره. خب در درونشون نیروهای ماندی هم وجود داره که میتونن بگیم، بعضیا میگن کارپسیا، یعنی این کارپسیا در نمیدونم میتونه در دستگاه قضایی باشه، میتونه در دستگاه سیاسی باشه، این وجود میتونه داشته باشه، همه جا هست. حالا چگونه با این کارپسیا مبارزه میکنن، این یکی از عناصر چالش برانگیزی است که امروز در ازبکستان وجود داره. شهردار سابق آقای جهانگیر دقیقاً به خاطر خیلی از این حرکاتی کرد از طرف رئیس جمهوری شخصاً کنار زده شد و بهش گفتش حرامی خور. این کلمه بسیار بسیار تندی در زبان ازبکی به یکی بگن حرام خور و این چالش خیلی بزرگی رو وجود آورد و به نظر من الان یکی از وضعیت‌های اصلی که دولت در پیش رو خودش گذاشته مبارزه با همین کارپسیای درون حکومته که به هر حال ساده هم نیست کنار گذاشته نشه. به هر حال میدونید که در این کشورها بافته چون شده. اما من ازبکستان را کشوری میبینم که روبروش مردمی داره که ملایمن، مهربونن و جالب اینه که این مردم وقتی صحبت میکنی به تو گوش میکنن، ساعتها خود صحبت کن بدون که حرف کنن گوش میکنن و بعد میرن روش فکر میکنن. بعد مناسباتشون با روسیه چطوره؟ ببینید من فکر میکنم یکی از سیاست‌های خوبی که دولت ازبکستان پیش گرفته تعامل با تمام همسایه‌ها. ببین وقتی که آقای شوکت میرزاییف اومد سر کار اولین کارش بود که با تاجیکستان که روابطشون سرد شده بود دیدار کرد با رئیس جمهور. خیلی برادران با هم کار میکنن، از نیروگاه‌های اون استفاده میکنن، اینا از این استفاده میکنن. با ترکمنستان هم اینطور، با ایران هم اینطور. ایران با وجودی که تلاش کرد با فرستادن نمیدونم تسبیح و مهر و جانماز به بخشای بخارا اینا کاراش انجام بده، بهش گفتن آقا جان با ما مدارا کن، با تو مدارا کن، اما این دستپات انجام جمع کن. با اونم دارم. اما رو تو روسیه یه موقعی هست من یادمه در کانادا ایراد گرفته بودن نسبت به اون، یادم نیست پدر فکر کنم همین نقص بده که آقا جان چرا اینقدر با آمریکا مماشات میکنی؟ گفتو با آمریکا یک فیلیه که اگه حتی بمیره پیکرش میاد رو ما خورد میکنه. برای ازبکستان هم به این سادگی امکان پذیر نیست که بیاد با روسیه در بیفته. روسیه برها سالها اون کشور تحت سلطه‌اش بوده، تمام زیربمش میدونه، الان زبانش فلانش همه در رابطه با اونه و این سعی میکنه که حالت تحریک آمیز نداشته باشه، اما در رابطه با اوکراین موضوع مستقلی گرفته، سعی کرده خودشو از این جنازه بیرون بکشه. زمینی که اون وقت جمهوری اسلامی میره کنار پوتین خب و در تجاوز اینها یک سری بزرگ خواهان در واقع بزرگ طلبی چی میگن عظمت خواهی اسلامی این هاست که میخواد خودش رو در جمع کشورهای بینه که هنوز میتونه در نقش بازی کنه. اما برای ازبکستان این نیست.
ازبکستان بین غرب و شرق در واقع یک تعادل و بله یکی از تناسقی اعضای ایراد کرد، تاثیرگذار در درسته؟ شانگهای بله سعی میکنه مثلا یعنی چینی ها هم با هستن شرق اونجا و ببین هم با الان غرب چینی به ها هستن روابط همون اندازه که چینی ها هستن آلمانی ها هستن آلمانی ها در اونجا سرمایه‌گذاری کردن روی تکستیل بارکلا. ایتالیا هستن سرمایه‌گذاری کردن در رشته چیز اسرائیلی هستن در رشته آب کشاورزی بیشتر سرمایه‌گذاری کردن شوکوکی اسرائیلی ها و اسرائیلی ها اون آب در واقع قطره‌ای آب آری قطره‌ای رو اونجا رواج دادن. خود از ایران دوستا شرکت هستن در اساس نیروگاه‌های گازی کار میکنن سدسازی کار میکنن همین اینها رو سعی کرده در یک مجموعه گرد بیاره که ماحصلش خواهد شد ساختمان ازبکستانی که الان 2 تا جای ساختن یک به نام تاشکند سیتی که واقعا دوبه کوچیک شده در اونجاست و یکی دارن میسازن یعنی ازبکستان یعنی ازبکستان یعنی تاشکند جدید که اون دیگه شهر جدید در کنارش این شهر تا حدودی هوشمند خواهد بود. آره. و این جالب برای من کشوری که 600 تا 500 تا 600 تا بچه‌های تحصیل کرده دانشگاه صنعتی دانشگاه‌های مختلف جذب کرده اینها به آینده هوشمند فکر میکنن. ایرانی که آینده هوشمند رو داشت داره به گذشته 1300 سال پیشش فکر میکنه. یعنی این داره آیات قرآنی رو تفسیر میکنه اون داره آیات مدرن رو. خب ابوالفضل جان ما به پایان برنامه رسیدیم اگر نکاتی رو فکر میکنی من فقط نکاتم اینه که هر کسی اگه میخواد در واقع کمکی به جنبش انقلابی حاضر ایران بکنه چاری نداره جز تلاش برای ایجاد وحدت جز اینکه تمام وقتشو انرژیشو نیروشو بذاره با عشق نگاه کنه به وظیفه خودش و خودشو در چارچوب این جوانهایی ببینه که با این همه عشق اومدن در خیابون. کافی نیست بیایم بگیم یادشون گرامی فریاد بزنیم پرچم بالا کنیم. بهترین تقدیر از اونها تلاش برای ایجاد وحدت شبان روز تا اونجایی که اگه به قدیم میگفتم به کلامی به سلامی به قلمی میتونیم به قدمی میتونیم کمک کنیم باید کمک کنیم. من اگه میتونم قلم زن باشم قلم بزنم اونی که هنر نقاشی داره با هنر نقاشی اونی که سخنوره با سخنوریش هر کس به اندازه‌ای که در توانش هست بیاد در واقع اون تواناییشو در یک سفره عمومی که سفره در واقع جنبش انقلابی ایران بریزه و تلاش کنیم که نیروی در واقع فصل کننده نباشیم نیروی وصل کننده باشیم. این متاسفانه در جنبش انقلابی ایران این روزها روزهای خوبی براش نبوده به خاطر که من نیروی وصل رو خیلی کمتر دیدم نیروی فصل بیشتره. حالا هر کدوم هیچ فرق نمیکنه این نیروی فصل میتونه سلطنت طلب باشه مجاهدین باشه چپ باشه جمهوری خواه باشه مهم اینه که ببینیم نتیجه عملش آباسیابی که میریزه. تشکر میکنم از شما آقای ابوالفضل محققی نویسنده و هنرمند به اصطلاح توانای ایران. اون دیگه خیلی گلوف کردی اینطوری نیست بگی که من دوست دارم بگی که خدمتگزار مردم ایران یعنی خدمتگزاری به عنوان وظیفه خودم که ملتی که من امکان داد در حال در اونجا رشد کردم زیباترین خاطراتم در اون کشور شکل گرفت چهره های زیبای انسانی که در زندگی من ظاهر شدن هر کدوم وقت میخوام قلم بردارم من میگن مواظب باش در خدمتی که قلم میزنی. همین. تشکر.